من که ز تو دوری حس میکنم انگار که نزدیک ظهوری ای نور که کعبه شده دلتنگ از آنت مردان جهادن همه منتظرانت این لشگر عشقت که پر همت و عزمت عشاق همه یک به یک آماده رزمت در معرکه سنگی بگویید به صهیون آماده جنگی بگویید به صهیون در حمله ما یک اثر از دیو نماند یک خانه سالم به تل آویو نماند یک خانه سالم به تل آویو نماند ای لشگر صاحب زمان آماده باش آماده باش ای لشگر صاحب زمان آماده باش آماده باش بهر نبردی بی امان آماده باش آماده باش ای لشگر صاحب زمان آماده باش آماده باش این آل سعود آینه مکر یهود است چون روز فرج مهلکه آل سعود است آن روز که مکه شود آزاد چه زود است آن روز که مکه شود آزاد چه زود است اینها نفس آخر این آل سعود است اینها نفس آخر این آل سعود است این آل سعود اهرمنان را بسپاسند این آل سعود اهرمنان را بسپاسند از مهدی موعود همه غرق هراسند از نسل علی منتقم یار میآید ای اهل حرم میر علمدار میآید ای اهل حرم میر علمدار میآید ای لشگر صاحب زمان آماده باش آماده باش ای لشگر صاحب زمان آماده باش آماده باش بهر نبردی بی امان آماده باش آماده باش ای لشگر صاحب زمان آماده باش آماده باش آل سعود اهرمنان را بسپاسند از مهدی موعود همه غرق هراسند در لشگرشان رو بگوییم به فریاد با آل علی هر که در افتاد بر افتاد با آل علی هر که در افتاد بر افتاد ای لشگر صاحب زمان آماده باش آماده باش ای لشگر